اندرس راسموسن، منشی عمومی ناتو، خوش آمدین به برنامه. در ابتدا تشکر میکنم از اینکه زمان مصاحبه رو به ما دادین. طبق صحبت‌های قبلی قرار است در سال 2014 نیروهای نظامی ناتو از افغانستان خارج بشن. مردم افغانستان نگران هستند که پس از خروج نیروهای ناتو وضعیت در افغانستان دگرگون بشه و ناامنی در افغانستان افزایش پیدا کنه. دید شما چیست؟ آیا این نگرانی مردم درست خواهد بود یا خیر؟ من فکر میکنم که مردم افغانستان نباید نگران بعد از سال 2014 باشند. ما تا هنوز در آنجا هستیم و یاریهای ما به نیروهای امنیتی افغان پس از سال 2014 هم دنباله دارد. وقتی که ما فعالیت‌های نظامی فعلی خود را تا سال 2014 خاتمه بدهیم، ما نیروهای امنیتی افغان قدرتمندی را خواهیم داشت که تمام مسئولیت‌های امنیتی را به گونه کامل در سراسر افغانستان به عهده بگیرند و من اطمینان دارم که نیروهای امنیتی افغان این توانایی را دارند تا تمام مسئولیت‌های امنیتی را عهده‌دار شوند. شمار نیروهای امنیتی افغان به 352,000 نفر می‌رسد و آنها با آموزش‌ها و تعلیم‌هایی که دیده‌اند قادرند تا مسئولیت‌های امنیتی را به عهده بگیرند. موضوع دیگه که اخیراً در افغانستان بسیار نگران کننده شده بحثی است که حملات کشور پاکستان به خاک افغانستان است. چرا ناتو تا به حال موضوعگیری سریع خود در این قسمت اعلان نکرده؟ دلیلش چیست؟ We have a very clear position when it comes to the problems ما یک موضع کاملا روشن داریم. زمانی که مشکلات منطقه مرزی مطرح می شود، این یک مشکل است، چون که تروریست ها جای امنی را در بین مرز افغانستان و پاکستان دارند و ما از دولت و ارتش پاکستان خواستیم تا مبارزه بر علیه افراطیان و تروریستان در منطقه مرزی را شدت ببخشند. برای تامین امنیت و ثبات دائمی نه تنها در افغانستان که بلکه در تمام منطقه ما به نقش مثبت پاکستان نیازمندیم. long-term peace and stability not only in Afghanistan but in the whole region. رئیس جمهور کرزی تاکید بر این دارد که مخفیگاه اصلی هراس افغان‌ها و تروریست‌ها در خاک پاکستان است و برخی کشورهای کمک کننده به افغانستان هم این موضوع رو ادعا میکنن. چرا مخفیگاه اصلی که تروریست‌ها در خاک پاکستان هدف قرار داده نمیشه و تنها با این بسنده نمیشه که دولت پاکستان باید این مخفیگاه ها رو از بین ببره؟ چرا خود شما اقدام نمیکنین در صورتی که از اون مخفیگاه حرکت میکنن نیروهای خارجی و سربازهای افغان در خاک افغانستان هدف قرار میدن؟ It is indeed a problem that terrorists can operate. این واقعا یک مشکل است که در مناطق مرزی تروریستان می توانند دست به عملیات بزنند و این هم برای نیروهای ما و هم برای نیروهای افغان دشوار است. ولی من به شما اطمینان می دهم که ما کارهای زیادی به جز بیانیه صادر کردن انجام می دهیم. ما کمیسیونی متشکل از نماینده‌های از افغانستان، پاکستان و آیسف را تأسیس کردیم تا همکاری‌هایمان را هماهنگ بسازند. همچنان من میخواهم بگویم که عملیات آیسف در افغانستان بر مبنای فرمان ملل متحد صورت میگیرد و آن فرمان عملیات ما را فقط در خاک افغانستان محدود کرده است. بنابراین عملیاتی که بر مبنای فرمان سازمان ملل صورت میگیرد بسیار محدود است. ولی ما از دولت پاکستان خواستیم تا علیه تروریستان و افراطگرایان در مناطق مرزی تلاش‌های بیشتری را نموده و با آنها بجنگند. The Pakistanis to do more to fight extremists and terrorists in the border region. در حال حاضر نیروهای خارجی هم حضور دارند و بیش از 300,000 نیروی افغان هم موجود است. با وجود اینها هم هنوز هم ناامنی در افغانستان است. آیا بعد از سال 2014 نیروهای خارجی از افغانستان بیرون بشن فکر میکنین امنیت در کل افغانستان تامین بشه؟ First of all, let me stress that we will stay committed to Afghanistan. After 2014, we will stay. در گام نخست اجازه دهید که تاکید کنم که همکاری‌های ما پس از سال 2014 هم دنباله دارد. پس از سال 2014 ما با یک مأموریت آموزشی در افغانستان حضور خواهیم داشت. ما تلاش خواهیم کرد تا نیروهای امنیتی افغان را آموزش دهیم و آنها را کمک نماییم و به آنها مشوره بدهیم. و من مطمئن هستم که نیروهای امنیتی افغان قادر خواهند بود تا مسئولیت‌های امنیتی را به گونه‌ای کامل به عهده بگیرند.
در حال حاضر 75% مردم افغانستان در ساحه نیروهای امنیتی افغانستان که مسئولیت‌های امنیتی را به عهده گرفتند زندگی می‌کنند. در مناطقی که ما مأموریت‌های امنیتی را به نیروهای امنیتی افغان واگذار کردیم، دقیقاً ما شاهد کاهش حملات دشمن بودیم. به گمان من که نیروهای امنیتی افغانستان بر وضعیت امنیتی تسلط دارند. به هر حال ما می‌بینیم که حمله‌های دشمن کاهش یافته و این حقیقت است که 80% حمله‌ها در مناطقی صورت می‌گیرد که فقط 20% از مردم افغانستان زندگی می‌کنند. به عبارت دیگر، اکثریت مردم افغانستان در مناطق نسبتاً امن و باثبات زندگی می‌کنند. من شخصاً با چشمان خودم شاهد مبارزات عملیاتی نیروهای افغان بودم و واقعاً خیلی تعجب کردم از آن چیزی که دیدم. من مطمئن هستم که نیروهای امنیتی افغان پس از سال 2014 می‌توانند تا مسئولیت‌های امنیتی را به گونه کامل به عهده بگیرند. That by the end of 2014, Afghan security forces can take full responsibility for the security. در همین زمینه یک نگرانی وجود دارد که در میان سربازای افغان گویا مخالفین مسلح دولت نفوذ کردند و در این اواخر حدود گفته شده بیش از 50 سرباز خارجی در عملات خودی کشته شدند. شما نگران از این موضوع نیستین که نفوذ نیروهای خارجی، نفوذ طالبان مسلح در صفوف مخالف سربازان افغان باشه و بعد از او باعث ناامنی بشه؟ The insider attacks are indeed a matter of great concern. حمله های داخلی در واقع یکی از نگرانی های بزرگ می باشند و آنها هم سربازان خارجی و هم نیروهای افغان را مورد حمله قرار می دهند. ما مسئولیت مشترکی داریم برای مبارزه و دفع کردن این حملات داخلی. ما تدابیر متعددی را برای جلوگیری از این گونه حملات را گرفتیم. روند جلب و جذب را تقویت کردیم. فرایند استخباراتی را تقویت کردیم و در صورت لزوم قدم‌های بیشتری را برخواهیم داشت. چرا که این حملات داخلی اعتماد بین نیروهای خارجی و سربازان افغان را مورد تهدید قرار می‌دهد. و ما اجازه نخواهیم داد که آنها موفق شوند، چرا که فعالیت و همکاری روزانه بین نیروهای خارجی و سربازان امنیتی افغان بر اساس اعتماد بوده و ما می‌خواهیم که به همین صورت ادامه پیدا کند. is based on trust and confidence and we want it to continue to be so. دخالت کشورهای همسایه افغانستان، چی دولت افغانستان و مردم افغانستان نگران از هستند که بعد از سال 2014 هم کشورهای همسایه افغانستان هنوز در دخالت داشته باشند در مسائل مختلف که باعث ناامنی در افغانستان بشه. با این موضوع شما چه قسم کنار میاد؟ We will stay in Afghanistan with a training mission and continue to help Afghan. ما در افغانستان برای یک مأموریت آموزشی خواهیم ماند و به کمک‌های خود به نیروهای امنیتی افغان دنباله خواهیم داد. ولی در مورد مداخله کشورهای همسایه ما باور داریم که به داشتن یک رابطه مثبت با پاکستان نیازمندیم تا امنیت و ثبات را در دراز مدت در افغانستان و در منطقه تأمین کنیم و همچنان استقبال می‌کنیم اگر دیگر کشورهای همسایه بتوانند به صورت مثبت برای یافتن راهکارهای دراز مدت و پایدار همکاری کنند، شامل تعهدات اقتصادی برای کمک به رشد اجتماعی و اقتصادی افغانستان. An economic commitment to assist Afghanistan in providing a positive economic and social development. در مورد انتقال مسئولیت‌های امنیتی که در افغانستان قرار صورت بگیره، دولت افغانستان هم برخی مقامات تاکید دارند که این انتقال موفقانه نخواهد بود تا سال 2014، چرا که سربازای افغان توانایی ندارند و برخی نهادهای بین‌المللی هم از این زاویه اظهار نگرانی کردند. شما چه فکر میکنید؟ آیا نیروی افغان توانایی خواهد داشت؟ Yeah, but I don't share these negative assessments. On the contrary, we have seen من این تشخیص بدبینانه را ترویج نمیدم. ما در افغانستان شاهد افزایش توانمندی و کیفیت نیروهای امنیتی افغان هستیم. نه تنها به خاطر اینکه شمار این نیروها را افزایش دادیم و هدف نهایی ما افزایش این نیروها به 350,000 می باشد. ولی اول و مهم این است که ما نیروهای امنیتی افغان را آموزش دادیم.
چند ماه پیش در دیداری که از افغانستان نمودم فرصت این را داشتم تا از عملیات نیروهای ویژه افغانستان نظارت داشته باشم و بسیار متحیر شدم و بر مبنای آن و همکاری‌های آموزشی دوامدار ناتو من خوشبین هستم و باور دارم که نیروهای امنیتی افغان قادر خواهند بود تا مسئولیت‌های امنیتی را به گونه کامل پس از سال 2014 به عهده بگیرند. Based on continued help from a NATO-led training mission. Thank you. تشکر از شما که دعوت ما.